استانبولی از اون غذاست که برعکس ظاهر ساده‌اش کلی طرفدار داره. این غذای ساده و سه‌سوته به حدی خوشمزه است که نمیشه ازش دل کند، به خصوص با این ته‌دیگ ترد و خوش رنگش. سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این استانبولی خوشمزه رو ببینیم. مواد لازم: برنج 2 پیمانه یا 2 لیوان که نیم ساعت گذاشتم با 3 لیوان آب و 2 قاشق چای خوری نمک خیس بخوره. گوجه فرنگی متوسط 6 عدد که بهتر از گوجه فرنگی نرم و رسته و خوش رنگ استفاده کنید. میتونید به جای گوجه فرنگی از رب هم استفاده کنید. سیب زمینی متوسط 2 عدد، پیاز درشت 1 عدد، کره 50 گرم، زردچوبه 1 قاشق چای خوری، پودر فلفل سیاه نصف قاشق چای خوری، رب 1 قاشق مربا خوری و نمک. خب برای شروع من گوجه رو پوره میکنم. میتونی رنده هم بکنین گوجه رو. خب من گوجه رو پوره کردم با دستگاه. پوستش هم نگرفتم. شما اگه دوست داشتید میتونین بدون پوست این کار رو انجام بدید. حالا یه قابلمه کوچیک رو میذارم رو حرارت و پوره گوجه رو میذارم داخل قابلمه. یه قاشق روغن اضافه میکنم. من میذارم رو حرارت بمونه تا آبش کشته شه. این کار باعث میشه که استانبولی هم خوش رنگ تر شه و هم که طعم گوجه نده و پوره گوجه‌مون یه حالت رب مانند داشته باشه و غذاتون رو خوش رنگ تر و خوشمزه تر کنه. تا پوره گوجه‌م غلیظ و خوش رنگ شه یه پیاز درشت و نگینه ریز خوردش میکنم. خب این از پیاز نگینی. حالا داخل یه قابلمه روغن میریزم. حدود 6-7 قاشق روغن کافیه. اجازه میدم روغن داغ شه و بعد پیاز نگینی خورد شده رو اضافه میکنم. و تا زمانی تفت میدم که طلایی شه. تا پیاز سرخ شه 2 تا سیب زمینی متوسط هم نگینی خورد میکنم. سعی کنید سیب زمینی رو خیلی ریز یا خیلی درشت خوردش نکنید، چون اگه بیش از حد ریز خوردش کنید له میشه و اگه خیلی درشت خوردش کنید خوب مغز پخت نمیشه تو غذاتون. خب اینم از سیب زمینی. من پیازم هم تفتش دادم و الان طلایی شده. حالا بهش زردچوبه و فلفل سیاه هم اضافه میکنم. و حدود 1-2 دقیقه تفت میدم. خب من پیاز رو تفتش دادم. حالا سیب زمینی هم بهش اضافه میکنم. و سیب زمینی هم حدود 1-2 دقیقه تفتش میدم. حالا یه گوشه ظرفم ربمو میریزم. و کمی تفت میدم تا رنگ باز کنه. این یه مقدار رب باعث میشه که استانبولیتون خیلی خوش رنگ تر و خوشمزه تر شه. اینم از پوره گوجه‌مون که آبش کشته شده و غلیظ شده. میبینی یه حالت رب مانند داره و فوق العاده خوش رنگ و استانبولی رو خیلی خوشمزه تر میکنه. با این پوره غذاتون مزه گوجه فرنگی نمیده و مثل این میمونه که شما از رب استفاده کردید. همچنین برعکس پوره گوجه خام باعث نمیشه که برنجتون شفته شه. خب من پوره گوجه رو با موادم مخلوطش کردم. حالا حدود 1 قاشق چای خوری سرخالی نمکم بهش اضافه میکنم. من به برنجم نمک اضافه کردم. این نمک رو دارم به خاطر سیب زمینی و پوره گوجم اضافهش میکنم. ببینید ترکیب سیب زمینی و پوره گوجه و پیازمون چقدر خوش رنگ شده. حالا برنج خیس خوردنم بهش اضافه میکنم. اگه پوره گوجه‌تون حالت آبکی داره و یا آب اضافی داره میتونید یا تفتش بدید و یا میتونید توی این مرحله از آب کمتری استفاده کنید تا استانبولیتون خمیر نشه و دون در بیاد.
خب برنجم با موادم مخلوطش میکنم. ببینید آب برنجم تقریبا یه مقدار کمتر از یه بند انگشت از روی سطح برنجه. حالا در ظرفو میذارم و اجازه میدم که با حرارت بالا شروع به جوشیدن کنه. خب الان شروع به جوشیدن کرده. حالا در ظرفو برمیدارم و اجازه میدم که آب برنجم کشیده شه. از حرارت کمم استفاده نمی کنم و میذارم که با حرارت نسبتا زیاد آبش کشیده شه تا برنجم بعد پخت خمیری و شفته نشه. حین پخت میتونید یکی دو بار خیلی آروم برنجو همش بزنید تا ته نگیره. خب ببینید الان آب برنج کشیده شده. حالا از دور ظرفم برنجم میارم وسط و چند تا حفره ایجاد میکنم تا بهتر دم بکشه. و از 50 گرم کره نصفشو برقه نازک برش میزنم و میزنم رو برنجم و نصفشم نگه میدارم، بعد پخت میدم رو برنجم. خب حالا برای اینکه دم بکشه دم کنی میذارم و اجازه میدم که با حرارت ملایم حدود 30 دقیقه دم بکشه و آماده شه. خب استانبولی لذیذ و خوش رنگ ما آماده است. فقط ببینید چقدر خوش رنگ شده. اصلا حالت خمیری نداره و شفته نشده و دون در اومده. نمیدونیم پوره گوجه چه خوشمزه‌اش میکنه این غذا رو. پیشنهاد میکنم که یه بار شما به این روش استانبولی درست کنید. مطمئنم که عاشقش میشی. اینم از ته‌دیگ استانبولی که میدونم کلی طرفدار داره. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوهای جدیدی گذاشتم با خبر بشین.